این تابوت قابلجان علیوی 10 ساله است. او را برای به خاک سپاریدن در پهلوی پدرش که 3 سال پیش وفات کرده بود با آرامگاه دهه عجمی ناحیه شهری نام میبرند. او 2 روز پیش از دست یک شهروند 15 ساله روسیه در مکتب در ولایت مسکو کشته شد. قرار بود قابلجان دیروز با پای خود به وطن آید، ولی صبح امروز جسد او را به دوشنبه آوردند و از آنجا به زادگاهش دهه عجم بردند. فضای دهه از صبح ماتم زده بود. با وجود سردی هوا و باریدن باران، صدها تن از گوشه و کنار کشور برای اشتراک در جنازه این کودک غورمرگ آمدند. جنازه زیر تدبیرهای امنیتی میگذشت و روزنامه‌نگاران را نگذاشتند که آزاد عکس و نوار گیرند. مادرش در حالی که برای فرزند کشته شده‌اش تلخ می‌گریست، از مردم خواست به خانه درآیند، پسرش را بینند و برایش دعا کنند. بعد این مردم وارد خانه شده به زن اظهار همدردی و برای کودک دعا کردند. هنگام بردن تابوت پسرش، نیلوفر علیوی فیغان میکشید که در پهلویش برای او نیز جای مانند، زیرا او به فرزندش نمیتواند. در جنازه قابلجان سید مکرم عبدالقادرزاده مفتی کشور نیز حضور داشت و در سخنرانی خود این کشتار را ننگین و دهشتناک خواند. برادران اهل اسلام، حالا که این حادثه خیلی حادثه ننگین و دهشتناک و باشه با کدام نیت و با کدام کار و برنامه و فعالیت این طفلک معصوم، طفلک بیگناه رو و درجه شهیدی اعلال دولو سرخطیب از من پرسیدن که میشویه؟ من گفتم نه نمیشویه. شهید اعلا شسته نمیشود. اون خون شهادت میدهد فرد روز قیامت. باید خون اون در بدنش، اون خونی که شهید شده که هست، اون خون باید باشد و یکی از خصلت‌های شهید اعلا این است که شسته نمیشود، حتی با همون لباس با همون خون با همون بدن نشسته. بعدی به خاک سپردن قابلجان هم مردم گروه گروه برای همدردی می آمدند، ولی بحث کشتار این کودک تاجیک در جامعه و شبکه‌های اجتماعی روز از روز بیشتر می شود. جامعه نه تنها مجازات قاتل قابلجان را می خواهد، بلکه به تشخیص و محکوم کردن عامل اصلی این جنایت مدهش، ملت‌گرایی و مهاجرستیزی در روسیه تاکید می کند. ایدیبک سعید، نازنین اسمت شاه، از پلیوس.